طا زبر طا، طا زیر طی، طا پیش طو، طا قی طو. دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو. تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. صاد زبر صا، صاد زیر سی، صاد پیش سو، صا سی سو. سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو. زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، زا زی زو. وا زبر وا، وا زیر زی، وا پیش زو، وا زی زو. زال زبر زا، زال زیر زی، زال پیش زو، زا زی زو. سا زبر سا، سا زیر سی، سا پیش سو، سا سی سو. فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو. واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی وو. با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو. میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو.